سلام. سلام قربونتون. سلام به روی ماهتون. حالتون چطوره؟ سلام علیکم. علیکم سلام. امین جون پیش ماست. امین جون رسید ولی به نوخامه یا نرسید؟ قربونه تو که رژیمی نوخامه تو خالی برات درست شاید من تو رژیمم یه فرجه داشتم. ببین میتونم الان در فاصله که تو داری نون درست میکنی که الان یعنی گفتم چی من برات نوخامه درست آخه نوخامه بدون خامه یا نوخامه خالی اینا نوخامه رو میگیره نصف میکنه با چاقو نصف خامه‌اشو قاطی میکنه بعد انقدر من الان هرس میخوریم چی یعنی چی خالی میکنه یعنی مثلا نصف خامه‌شو میخوره بعد من اینجوریم که میگه زیاده دلم عزیزم من اینجوریم که پس تو نباید اصلا نون خامه‌ای بخوری داری هدر میدی اونا. ببین میشه برای خامه‌شو سبکم کرد دیگه به کار به اونجا نکشه. یه بار حالا اینو بگم غمگینه چون برای خودم اصلا چیز غمگینی نیست. من بابا که فوت کرده بود برای مراسمش یکی از دوستای خانوادگیمون که نه حلوا نه که رستوران داشتن همین خمیر شور رو کوچولو درست کرده بودن تو قنادیشون و توشو پاتیسیر ریخته بودن و به نظرم خیلی لذیذ و سبک و خوشمزه بود. یه چیز دیگه است دیگه با خمیر شور. آره اونم خوبه. یا مثلا میشه دیپلمات مثلا کرم دیپلمات بزن. کرم دیگه. خلاصه بس چیز صحبت زیاده. حالا ما تو برنامه داریم. من فعلا رژیمم. میخوام برای شما 2 تا نون درست کنم. گفتم حالا که بعد از یه مدت شده نیومدم زیاد شده. آره. گفتم حالا تا زمانی که این ویدیو پخشه یعنی آره تا الان شما وقتی ما رو میبینید 1-2 هفته گذشته. گفتم دیگه 2 تا نون درست کنم به جبرانی که نتونستم زودتر بیام اما برای راحتی کار شما خمیرش یکیه. یه خمیر درست میکنیم 2 تا نون باش درست میکنیم. همین نونای مهمونی مناسبتی آموزش میده. این نون روزمره‌تون نیست. اجازه بدین من این 80 گرم کره رو بریزم توی این. یه شیرینیه یه شوری. آره یه نونه پستو میخوایم درست کنیم. البته پستو هم حالا یه ذره پستویی که یکم پستوی ما دیگه یکم دستکاریش کردیم و اینکه برای اون یکی هم یه مخلوطی دارم فکر میکنم از کره و شکر قهوه‌ای و دارچین حتی اگه میخک داریم یه کوچولو میخک مثل ترکیبات رول دارچینی. آره یه همچین ترکیباتی درست کنین و کیف کنین. به بریم تو کارش. بریم با سریع شروع کنیم. بریم تو کارش. خمیر اون که آماده شد داره استراحت میکنه اونجا. اونجا دلی از شیر رو باید ولرم کنیم. خب شروعمون پس با شیره. بذار من سینی رو بردارم. این الان دوباره مسلما خواهد جوشید به خاطر که وحشیه. بذار من بیام بالا سرش. میخوای کره رو میریزی تو شیر؟ بعضی وقتا کره رو یه مقداری که خمیر ورز میخوره اضافه میکنیم ولی توی این خمیر همون اول اضافه میکنیم. مثلا ما یکم اینو دیر گذاشتیم بیرون اونجوری که دلم میخواد نرم نشده میریزیم تو شیر. همین که از دمای شیر میگیره. آخه بچه جاتون خالیه. اگر بدونین چه هواییه. هوای دلخواه امین. واه خدایا. انگار توی همین 2 روز گذشته یهو پاییز اومد. آره. تو این حسو کردی؟ چقدر خوبه یه هوی میاد. سرد و خنک. مثلا برای منی که مثلا از اول تابستون منتظرشم. 2 تا بازه زمانی توی سال. یه دونه اولای بهار زمانی که بخاری رو دیگه خاموش میکنیم. هوا یه جوری بخاری نمیخواد. خونه دم میکنه رطوبت میره بالا. آره. یه دونه هم الانه. بخاری هم روشن نمیکنیم چون هوا تازه این خنکی برای ما دلپذیره ولی رطوبت همه چی خونه میره بالا. جایی به شکلی که بالشا دیشب احساس می‌کردم خیسه. آره شمال اینطوریه. آره جالبه. این بسش زیاد زیادشه. داغ شد دوباره. خیلی وحشیه خیلی. او سوژنه. میخوای کره رو بریزیم توش دماشو بیاره پایین؟ هم میتونیم این کارو کنیم هم اصلا میتونیم اینو منتقل کنیم به یه پیاله. اون کاری که میکنیم بیا همین وسط بذار. آره. الان اینا رو هم میزنیم دماشو میاره پایین. چقدر کره؟ 86 گرم. 86 گرم. به چقدر شیر؟ 360. 86 گرم کره به 360. میخوایم آردوینامونو بریزیم به نظرم 580 گرم آرد داریم. حالا آرد 0 باشه همین جون. آرد 0 بله. پودر خمیر مایه چقدر؟ 4 قاشق چای خوری. چشم. 4 قاشق چای خوری؟ بله. چشمتون میبلا. خب چه خبر؟ خوبی خوشی؟ ما رو نمیبینی؟
به مرگ امان راضی؟ عمر نیدینی خوشحالی؟ به مرگ امان راضی؟ البته عزیزم به بچه‌ها داستانشو بگو. مینا یه خاله، پدرش خاله‌ای داشته که با مینا اینا زندگی میکرده وقتی که مینا کوچیک بوده. بعد مینا مثلا میرفته مدرسه، وقتای اردوی ورزشی میرفته، ورزشکار بود مینا. بعد برمیگشته خونه، خاله بهش میگفته که خب مینا خانم چطوری سی؟ تی احوال تی حال؟ مثلا میگفته خوبم خاله جان. بعد میگفته که مثلا عمر نیدینی خوشحالی؟ به مرگ امان راضی هستی؟ بعد مینا مثلا واسه از البته استفاده کنه، البته به مرگ امان راضی. ولی راستشو بخوای خیلی عذاب وجدانه اون مدل که به مرگ امان راضی. هنوزم وقتی یادش نرفته و تعریف میکنه با خجالت و خنده با خجالت میگه، مثلا که خیلی خاله رو دوست داشته. هر وقت میرفتیم مثلا هر بار مهم نبود که مثلا فاصله دیدارمون چقدره، بعد از روبوسی خیلی هم دوستمون داشت، خیلی هم با محبت و عشق. عمه بابا یا عمه بابام؟ عمه بابا. خیلی هم با عشق و محبت بغلمون می‌کرد، یعنی بوسای سفت میکرد، ماشای آبدار سفت. آره. بعد همیشه اولین جمله‌ای که بهمون میگفت که چه عجب شما ایت عمم داریدی. مثلا همیشه با گلایه میگفت چه عجب یادتون افتاد که یه عمه دارید. اون من نمیدونم اون. بعد من اونجوری بودم که تو عمه پدر ما اومدی بازم ناراضی تو عالم بچگی ها، تو ذهنم مثلا این حرفه میگذشت، ولی الان میفهممش. چشپرا بوده دیگه، یه مثلا جور علاقه‌ای که توش گله داره. دقیقا مثل همون به مرگ امان راضی. عمر نیدینی خوشحالی؟ 4 قاشق چایخوری پودر خمیرمایه سرپر اضافه میکنیم. برای اون نونمون که دارشیم داره ترجیحاً شکر قهوه‌ای، ولی اگه نداشتینم خودتون ناراحت نکنید. حالا چون شکر قهوه‌ای نداریم درست نکنید. به شکر سفید شیره انگور بزنید. آفرین. 2 قاشق. نمک هم بله، نمک رو یه ذره دیرتر میزنیم. 2 قاشق چایخوری نمک هم میخوایم. اونا بر نخوره. میریزیم توی خود خمیر. 2 قاشق برامون تو میخواین؟ بله. الان این شیر ولرم و کره رو من اضافه میکنم به این. دیگه روشن کن عزیزم. به برق نزده. همینطور حین این که داره هم میخوره تخم مرغا رو میشکنم توش. این یک قاطی بشه، بعدی رو میزنم. حالا میتونیم نمکش هم اضافه کنیم. 2 قاشق چایخوری. 2 قاشق چای. بچه‌ها این الان ما داریم متوجه میشیم که یه ذره آردش کمه. اینو بارها گفتیم که آبخور آردها متفاوته. شما ممکنه که نیاز باشه آرد کمتر بزنید یا بیشتر بزنید، ولی کم کم اضافه کنید. ما می‌خوایم قاشق اضافه کنیم. همینطوره. قربونتون ما الان آرد اضافه کردیم، شما از اول زیادتر نگیرین، شاید آرد شما مناسب باشه. ما کم کم خمیر رو چیز میکنیم، دستمون رو یا خیس یا چرب. آره. بذاری زر روغن بیارم. با دست ورزش بدم. میشه کاسه رو برام از این زیر در بیاری؟ کاسه میخواد؟ نه کاسه رو در بیاری که من راحت تر این خمیر رو دارم. کاردک دادی بهم؟ نه. از همینا که لاکی و فلزیش هم. آره همون جای ما پوری خالی. بندکشی همون هم تمدید میکنید اینجوری. خب بچه ها خمیر رو یه مقدارم با دست ورز میدم، بعد میذاریم تا زمانی که 2 برابر بشه.
حالا شما میتونین بین 60 دقیقه تا 90 دقیقه در نظر بگیریم، ولی معیارتون 2 برابر شدن خمیرتون باشه. ممکنه به دمای محیط نتیجه در زمان متفاوتی به دست بیاد. آره. خب ببینید این خمیر اصلا دنبه. ما تو این فاصله میریم یکم ریحون پاک کنیم تا این بر بیاد. گاسیپ بکنیم. گاسیپ از شکمی که زده معلومه چه خبره. بله زیبایی محض. وای خدا زیبا. تاپ 2 برابر قشنگ حتی بیشتر. بله و حتی بیشتر. خب الان دیگه میتونیم خمیرمون رو نصف کنیم. الان ما یه خمیرمون رو برمی‌داریم. اصلا بستگی به قالب بچه‌ها داره دیگه. آره به قالبتون نگاه کنین. یه دونه رو برمی‌داریم برای سبزی بذارین تو نون پستومون و یکی رو من می‌خوام بیشتره رو بردارم برای پستو. نونی آره. شیرینی کمتر بخوریم. و اول چون که نمی‌خوایم فرمون بوی سیر و اینا بگیره، اول نون شیرینیمون رو می‌ذاریم. یه وردنه به من میدین؟ بله. خب بچه‌ها دستتون بازه دیگه که چطور نونتون رو در واقع آرایش یا پیرایش که آرایش بیارایید. حالا من میخوام یکی از مدل‌ها رو اینجا انجام بدم. حتی میتونید اصلا با همین رول دارچین درست کنید. خب دیگه کاملا انتخاب شماست. یا میتونید مثل اون نونای غیرافرش با شما. آره میتونید مثل اون نونای لایه لایه که اصطلاحاً بهش میگن pull apart، یعنی جدا لایه ها از هم جدا میشن، اون کار رو انجام بدید. ترکیب دارچین و شکر قهوه‌ای درست کنم. بله. به نظرت میخک بزنیم؟ نه مثلا یه دونه دیگه. جوز هندی اگه داریم میتونیم جوز هندی بزنیم. من با جوز خیلی موافق ترم. جوز بزن. تو هم؟ بله. اوکی خیلی. عزیزم من انعطاف پذیرم. بسیار عالی. و دوست دارم همه لذت ببرم. اتفاقا بحث خیلی خوبی میتونه باشه. به نظرم توی جمع خیلی خوبه که آدم خودخواه نباشه. آیا در مقابلش خودخواهیه برای تو به نظره؟ یه وقتایی میشه، یعنی پهلو میزنه بهش، یعنی خیلی مرز باریکیه. آها. مثلا هممون یه دوستایی داشتیم که همیشه باید بریم مقصدی که اونا دوست دارن، همیشه باید مثلا چیزی که اون میخواد و سفارش بدن بقیه. آره. یا رفته جانب بقیه یه چیزی سفارش داده. یا مثلا همه دوست دارن برن کبابی، اون اصرار داره که پیتزا بخوره. حاضر نیست مثلا به خاطر جمع یکم از اون خواستش بگذره. البته بعضیا میگن چه لزومی داره که بگذرم. باید
معتقدین که مثلا آدم دوست یعنی کسی که تو جلوش خودخواه باشی و اینا، یا اینکه نه برعکس این چی؟ دو تا نظریه است. برای من جالبه، زیاد رو هیچ کدومش چیز ندارم، یعنی مطمئن نیستم. فکر کنم تو هم همینجوری مثل من باشی. یه عده‌ام از اون برمیگردن میگن دوست اونیه که جلوی دوستش راحت باشه که مثلا انتخاب شخصی خودش رو داشته باشه. نه، هر چیزی که اون جریان رو راحت‌تر برگزار بکنی تو اون مسیر میرن. مگر اینکه زیره واقعا بخوام بخورن همه. مگر واقعا سنگم میخورم. موافقی یه ذره خورده گردو هم بهش بزنیم؟ آره، جذاب‌ترش میکنه. حتی میتونید کشمش بهش اضافه کنید. خب این مدلی که من میخوام برش بزنم خمیر رو، هرچی نازکتر باشه شاید کارتون راحت‌تر باشه. البته نمیدونم، ممکنه بچه اگه یه وقتی دیدین چسبید به سد، مشکل داشتین تو جوامعش، اصلا خودتون از تک و تا نندازین، چون این خمیر دور هم پیچیده میشه و پروف دوم یا تو ور آمدن دوم خودش اون کم و کاسیاش به نظرم خیلی برطرف میشه. اوکی میشه، خیلی وسواس نداشته باشید. من همجوری با دست اوکی. آره نه اتفاقا به نظرم خوبه که زیر دندون بیاد. حتی شما اگر سختتونه میتونین کره رو آب بکنین، کره رو با قلمو بزنین به خمیرتون، بعد شکر و دارچین رو بپاشین روش. خب اصلا نیازی نیست که بخواین خودتون رو دشواری نداره. آره دشواری ندین به خودتون. این که نون سنگک و نمیدونم نون کینوا و نون پروتئینی و اینا نیست که شما روزانه و برای سلامت بخواین بخورین، مصرف روزانه نیست. این یه نونیه که میخواین یه آخر هفته‌تون رو دارچه بیشتر بریزن به آره آخر هفته‌تون رو زیبا کنین. پس بنابراین هرس و جوش نخورین سرش، ریلکس باشین. میتونم مثلا یه ذره با این فشار بدیم که بره تو جونش. آره اشکال نداره که مثلا یه جاهایش بیشتره یه جای کمتر، در نهایت قرار نیست دونه‌ای سرو بشه و دست به دست هم میده. بنابراین اوکیه. یه چاقو به من محبت میکنین؟ نه از درازا اینو برش بزنم کامل جدا. بله کامل جدا. و بازم این باریک بودن یا نبودن این نوارها باز به سلیقه شما بستگی داره. خب به ارتفاع قالب حالا بهت میگم چه اتفاقی براش میفته. الان قالب چی بیاد؟ قالب میتونه گرد باشه، میتونه اصلا حتی قالب نباشه، میمونه سرپا. به نظر میمونه ولی گرد باشه یا یه فریمی دورش باشه، یه قابی دورش باشه بهتره. الان براتون یک فریم دار میارم. ما از اینایی که یه ذره نازک‌تره و شکلشون مثلا حالا همچین چیز نیست شروع میکنیم، اینا رو وسط میذاریم، اینایی که باریک‌تره، و بعد اونا رو میپیچیم دورش، اینجوری لوله میکنم. ببین الان اینو دیدین که شبیه یک لوله دارچینه نمک شده. چه با نمک. این الان میذارم اینجا. این الان همینجوری میپیچه دوره. میپیچه دورش. آفرین. از اینجا به بعد میام اینجا میپیچم. خب گل رز شد. خب دوباره بعدی. افشین تو کمک میکنی اینا رو جدا کنیم. خب حالا این میام اینجا. بعد براشون آواز بخونیم. آوازشو تو بخون. میبینی؟ حالا با دست میتونین این شکلش رو کنترل کنین یکم. طلا بعدیش چی بود؟ بر سر چی هندنم؟ بر سر طلا هندنم، بر سر همینجوری اموال رو نام میبرن دیگه. بر سر زمین هندنم، نمیدونم چی زمین هم میگفت؟ فکر کنم شالیزار یه همچین چیزی. بر سر آره نمیدونم. خیلی خانواده مادی بودن. آره همش نمیدادن و میگفتن به خاطر بر سر این بر سر اون. آره مثلا تحصیلات بچه بهتره که یه ذره جاش مثلا بزرگتر باشه که یه ذره جا داشته باشه. نه اون بس نیست. نه بذار این دوتا رو بذاریم فوقش بالا میاد، مشکلی نداره. آره یا میتونیم اون رو تکی بذاریم یه رول مثلا تک باشه چون این پر میشه. خب بخاطر همون میگم بذار این یکی رو بذاریم ببینیم موضوع چطوره. تو هم از اون بگیرشین کش میاد. شما بچه‌ها یه روی سطح آرت پاشی شده این کارو بکنید. شما رو موزاییک این کار نکنید. آره. در واقع این دیگه آخریشه. ختم میگور الان دوم.
ویته نخوایی نه؟ تنیم بریم بچم غصه میخوره اینم بده گناه داره من میخواستم اینم میذارم این بس خودش اصرار کرد وگرنه میخواستم اینو بفرستم یه جای بهتر خواستم اینو بفرستم خارج تحصیلات دیگه حالا میخوای بگم اینجا دولتی بیا برو کلاس رو ببین 60 نفر توی کلاس خب این دیگه نون نیست قربونتون برم این کیکه ببینید خب آیا زیبا نیست؟ آیا زیبا نیست خب یه ذره وانیل شیمیایی میریزیم سرطان خالص فکر کردم که ما بیایم سس پستومون رو در هاون درست کنیم اگر موافقیم تخم مرغ آنبریکبلیه بریک کن دیگه با بده خب الان بچه ببینین دادادادا این از خمیرمون یک گل بسیار زیبا حالا رومال تخم مرغمون رو میزنیم میدونم خیلیاتون دوست ندارین شیر بزنین اگه دوست ندارین خامه بزنین یه چیزی بزنین که رنگ بگیره دیگه به تخم مرغ هم خامه بزنین تیره و خیلی خوش رنگ میشه و این الان دیگه میره که بره توفه به شما میذاری؟ بله 180 درجه و برای 40-45 دقیقه همی جان 40 دقیقه دیگه باید باشه حدم تا زمانی که به یک رنگ طلایی قهوه‌ای زیبا در بیاد اینجا که دانه کاجمون کم بود 50-50 دارم میریزم ریحون ایرانی خوش خوبه نمکش هم بزنیم که اینجا راحت تر و سیاه شه همین جان شما یکی دو حبه سیر میزنی به پستو بله 2 تا میزنم زیاد شلوغش نمی کنم خب این از سیرش من یکم سیرش رو بکوبم چه بوی سیرش بلند شد آره به به همه شیش اندازه است آره پاستا رو بریزیم تو آب یا تغییر نقشه بدیم مادر تو چه انقدر نازی آخه قربونت برم خیلی خوشمزه شده افشین داره قربون صدقه پستوه میره من خمیر قالب مستطیل بیارم بله بزرگ یا کوچک حالا بذار ببینیم بافتمون چقدری میشه نونمون خیلی کم مونده آمادش ها باید حواسمون باشه که نسوزه این که رومال نداره امی میتونه داشته باشه آره حالا به نظرم تخم مرغ شیرینش کردیم دیگه وانیل زدیم بهش آره متاسفانه زیاد نمیرم کناره ها برای اینکه نمیخوام مثلا خیلی پخش و باشه و بزنه بیرون به به عطرش که فوق العاده است آره من اینو خیلی دوست دارم این نونو آره افشین جا اونو یه نگاه کن ببینش عزیزم بیا نگات کنم منظر میاد که اون تو داری برای خود شیطونی میکنی ببینم تنها آفتاب گرفته خب بچه ها به نظرم باید دما رو بیاریم پایین و همینجا تمام میشیم کانوکشن خاموش خب اینو کم کم لول میکنیم
هنگاری سوشی. چاقو بدم خدمتتون؟ چاقو بله. حالا معمولا اینا رو یا رول میکنن یه جوری میبرن که از کاملا باز نمیکنن، از این بالا یک اتصالی میذارن، یا اینکه کاملا باز میکنن. نه من میخوام کاملا باز کنم چون نمیخوام زیاد بافت پرگیسی داشته باشم، فقط میخوام یه حالت ضبط در طور مثلا اینو یه تاب پایین یه تاب بالا. آره مثلا. یه همچین برشی میزنیم بهش، خیلی هم زیبا میشه. و در واقع میخوام اینو بیارم اینجا، اونو ببریم اون بر، اینو ببریم این ور، اینو ببریم زیر هم، و اینم اینطوری. خب بعد این گوشه هاشو اینجوری جمع میکنیم. بگیرم باهات؟ آره و اینطوری میذاریمش توی با قالب بره؟ آره الان روی اینو ما میپوشونیم و دوباره میذاریم که این یه استراحتی بکنه. به به زیبای من. اینم از نون ما اولیش. واقعا قشنگ شد. خب اون یکی تخم مرغمون تو این چه خوب داره میاد بالا. آفرین. خمیش بیشتر بود آخه. آره خیلی زود ور اومد. جا داره که یه ذره دیگه هم ور بیاد. میاد فکر کنم. آره یه کوچولو دیگه بمونیم. به نظرم اگه زرد بشه خیلی زیبا میشه. خیلی خوش عطره. به به به. دمای 180 ولی چون فر برقیه میذاریم رو 160 تا زمانی که همون رنگ مطلوب ما رو بگیره. خوش رنگ شده. بیارمش بیرون. بچه ها چقدر زیبا. این از این برای خاموش کنم. بیارم بیرون. آره. چی بزنم روی این. چی برو بالا من اینو برمیدارم. همینجا بیا همینجا بیا. به به. چقدر نازه. خیلی خیلی خیلی. پنیرم بزنیم دیگه ها. بله. من پنیر رو بیارم. این پنیر هم میتونه پارمزان باشه هم پنیر ایرانی باشه. ما میخوایم پنیر ایرانی بزنیم. به که بچسبه. هنوز گرمه بچه‌ها. زیاد بریزم همین؟ بریز به نظرم خوشگل میشه. مثلا اینجایی که یکم بیشتر برشته شده. به سادگی ببینید. زیرشو ببینم. خیلی زیرش خوشگله. اینطوری. هم حالا میتونین برش بزنین مثل کیک، هم میتونین هر کی لایه لایه بکنه. چیکار کنیم؟ الان داغه ولی هنوز. فرش سرت. ما دیگه طاقتمون واقعا تموم شده. از وسط برش می‌زنم که یه نمای خوبی داشته باشه. تقدیم به شما. عالی بود. تقدیم به نگاه زیبا. تقدیم به نگاه زیبای شما. داغه. وای. پنبه شده. معرکه است. معرکه. گفتنش صحیح نیست ولی معرکه است. و به نظرم خوب شد که نصف پستوش گردوه.
باورت میشه من تا حالا پستو با ریحون ایران نخوردم؟ نه من همیشه با ریحون ایرانی درست میکنم. خوشمزه و چقدر جالب یه طعم دیگه میشه. بله یه طعم یه پستوی دیگه ایه. دقیقاً. انگار با یه سبزی دیگه ای درست کردی قشنگ. چقدر نرمه. بعد یهو میرسی به اون وسطاش یه ذره میرسی به اون بافت پستویش که یک طعم ریحونیه، یه ذره عطری تند داره. همه چیش اندازه است. به به. این اصلا خودش یک وعده است و کامله. عزیزم برو کنار خنک شو. میام سراغت. این که خنکه و کار ما راحته بابا. از این وسط میخوام یه برش بزنم. بردارم با اجازه؟ بله بفرمایید. الان به تو میگم اصلا. ولی ببینی پوک. و باز تیکه که من انتخاب میکنم. به نظرم این نونا رو که درست میکنین یک کم مواد میانیشو بیشتر درست کنین که کنارش باشه که بتونی مثلا این تیکایی که به نظر تو یکی بیشتر دوست داره که ترجیح میده. اگه ما بیشتر مواد میانی بزنیم ممکنه باعث سوختنش بشه. داشتم چند تا برش‌های سیب لابلوش میذاشتم. آفرین. خیلی بهش میاد. حالا یه بار بریوش سیب درست میکنیم آره. مثلا. برای من طعم سیبم میده نمیدونم چرا. سیب زرد. آره سیب زرد پفکی ها هستم. ببخشید. خیلی خوش میاد. میشه جونه. این مخصوصا خیلی خفنه. شیرینی آدمو زنده میکنه لعنتی وقتی که با دارچینم هست. و چه خوب شد که گردو زدیم بهش. دلم چیز میخواست واقعا یه همچین چیزی میخواست. حتی کشمش هم راه داشت که بزنیم به نظرم. قربونتون، امیدوارم از این اپیزود لذت برده باشین. چه نونایی واقعا. یک بخشی از رسیپی امروز به خلاقیت شما بستگی داره. بیکن و پنیر، اسفناج و مثلا سیامزگی، خیلی دستمون بازه. خیلی میشه. آره. غذایی و این سمت هم که الان دوربین روشن بود گفتیم. چی گفتیم؟ مثلا سیب گذاشت، کشمش، خرما، نوتلا، کرم فندق، از این جور چیزا بله. بکنم بتونم بزنن بله. دیگه. و اگر درست کردین و از این کارا کردین خیلی باحاله. میبینی بچه‌ها عکسایی که خیلی قشنگن. حتی مثلا بچه‌ها دیدم یکی دو نفرشون گفتن فلان مواد اولیه رو نداشتم ولی اشکال نداره درست. آره خیلی قشنگین، واقعا دمتون خیلی گرم. قشنگه. قربونتون ماه عکساتون و کارهایی که میکنین. قربونتون، خیلی به ما کیف داد. امیدوارم به شما هم کیف داده باشه. من و امی جون باهاتون خداحافظی میکنیم تا هفته بعد. خدا نگهدارتون. مراقب خودتون باشید.